جینگ جینگ ساز میاد از بالای شیراز میاد شازده دومات غم مخور نون زدت باز میاد آی همونی آب همون تازه کن تا بیارن عروس خانم خلوتش آماده کن یار مبارک بادا ایشالا مبارک بادا یار مبارک بادا ایشالا مبارک بادا کی به هجله شازده دومات با زنش کی به گرد دور هجله خواهر کوچیکترش یار مبارک بادا ایشالا مبارک بادا یار مبارک بادا ایشالا مبارک بادا اسبا بردن تو حیات عروس خانم شد سوار خیر ببینن عروس این گل از خونن درار در خونه عروس خانم آب رکنی رد میشه سنگ بیارین پل ببندین عروس خانم رد میشه Cherish every moment of love and happiness shared here, and again, welcome, خوش اومدین. Welcome. آقای داماد، آیا به تراوت بهاران سوگند یاد می‌کنی تا همواره آنچه بر خود روا می‌داری بر همسر خود روا داری و آنچه بر خود نمی‌پسندی بر او نیز نپسندی؟ برای او شوهری وفادار و برای فرزندانت پدری خردمند و رهگشا باشی؟ عروس خانم، آیا به سرسبزی و باروری تابستان سوگند یاد می‌کنی تا با همسر خویش مهربان و همدل باشی، غرور و احترام او را همواره به جای آوری، نیاز او را نیاز خود و در بی‌نیازی و بی‌آزی همساز و همگام وی باشی؟ آقای داماد، آقای حسام باقری، آیا به رنگارنگی پاییز سوگند یاد می‌کنی تا همواره پشتیبان و یاور وی باشی، در شادی‌ها، غم‌ها، دارا و ناداری‌ها، تندرستی و بیماری منزلت بانوی خویش را چون گوهری یگانه پاس داری؟ سوگند یاد می‌کنم. عروس خانم، خانم سارا طباطبایی، آیا به سپیدی و پاکی زمستان سوگند یاد می‌کنی که همواره اجاق گرمی بخش بختتان را روشن و پرفروغ نگه داری و برای او همسری وفادار و برای فرزندانت مادری دلسوز و مهربان باشی، به خانه‌ات شادی و گرمی بخشیده و هر آنچه در توانداری را در آذین بندی و پاکی آن را به کار گیری؟ سوگند یاد میکنم. آقای داماد، لطفاً بعد از من تکرار کنید.
به نام نامی یزدان به نام نامی یزدان تو را من برگزیدم از میان این همه خوبان تو را من برگزیدم از میان این همه خوبان برای زیستن با تو برای زیستن با تو میان این همه جانان میان این همه جانان بر لب آرم این سخن با تو بر لب آرم این سخن با تو وفادار تو خواهم ماند وفادار تو خواهم ماند در هر لحظه در هر لحظه در هر جا در هر جا پذیرا می شوی آیا پذیرا می شوی آیا تو با من این چنین هستی که من با تو تو با من این چنین هستی که من با تو عرض خانم بعد از من تکرار کنید به نام نامی یزدان به نام نامی یزدان پذیرا می شوم پذیرا می شوم مهر تو را از جان مهر تو را از جان همکنون باز می گویم همکنون باز می‌گویم میان انجمن با تو میان انجمن با تو وفادار تو خواهم ماند وفادار تو خواهم ماند در هر لحظه در هر جا در هر جا برای زیستن با تو برای تو هم با من چنان تو هم با من چنان با مهر پیمان می کنی که من با تو با مهر پیمان می‌کنی که من با تو بله همایون باد این پیوند گرامی باد این سوگند I now pronounce you husband and wife.